داستانی که میخوام امشب براتون نقل کنم داستان ابزار نوشته فلوچر فلوراس از سری داستانهای صحبت شیطان که منتخبی است توسط آقای آلفرد هیچکاک، کارگردان مشهور سینما. امیدوارم که بپسندید. کوین براندر از خانه ایلاقیش که درختان افرا تقریبا آن را پنهان کرده بودند به کلیساهای هایل که حدود 500 یارد آن سوتر قرار داشتند رسید تا همسایگان خود خانواده سینگر را ملاقات کند. به عبارت دقیق تر او قصد داشت استلا سینگر و دخترش نتی را ملاقات کند. گرچه خود را آماده کرده بود تا اگر بر حسب اتفاق کوری سینگر هم آنجا بود او را تحمل کند. براندر مردی بلندقد و لاغرندام بود که شیوه راه رفتن و ایستادنش همچون یک تنیس باز زیبا می‌نمود. هنگامی که به مقصد خانه سینگرها حرکت کرد، ساعت تازه از 3 گذشته بود و امید داشت آنقدر زود نرفته باشد که به خاطر صرف یک کوکتل منتظر بماند. وی از میان باغ قدیمی گیلاس و سیب که هنوز در بهار شکوفی و در پاییز میوه میدادند گذشت و به خانه نزدیک شد. زیر یکی از درختان سیب چند قدم آن طرفتر از نرده‌ای که تازه از رویش پریده بود نتی را دید. او در حالی که به تنه درخت تکیه دادی و روی زمین نشسته بود سیب نارسی را میخورد. قبل از هرگاز از نمکدانی که در دست راست داشت رویش نمک میپاشید. موهای قهوه‌ای رنگش آنقدر پرپشت و زیاد بود که برای سر کوچک و گردن ظریفی که آن را تحمل میکرد بسیار سنگین مینمود. او صورت شاداب و آرامی داشت که ظاهراً همواره با خوشنودی به اسرار تازه درونیش میاندیشید. وقتی کوین نزدیکتر شد دختر چیزی نگفت و کوین با چشمانی سرشار از محبت به او نگریست. نور خورشید از لابلای برگ‌های درختان بالای سرشان می‌گذشت و تصویرهای تیری و روشنی بر پیراهن سفید و شلوار خاکی رنگ دختر میانداخت. کوین گفت: فکر می‌کنم دلدرد وحشتناکی خواهی گرفت. بهتر است آن را دور بیاندازی. دختر پاسخ داد: مزخرف نگو، سیب کال هیچ وقت مریضم نمی‌کنه. باور کردنی نیست ولی وقتی می‌بینم اینطوری سیب می‌خوری حالت تهوع بهم دست میده. مردم طرز فکر احمقانه‌ای در این مورد دارن. به نظر من سیب کال برای آدم خوبه، البته به اندازه. شاید به خاطر نمک است. موافقی؟ شک دارم. نمک اونا رو خوش‌طعم‌تر میکنه. همین. میخوای امتحان کنی؟ اگه بخوای نمک بهت قرض میدم. نه متشکرم، دلم نمیخواد ریسک کنم. چرا اینجا بیرون توی باغ نشستی؟ منتظر تو بودم. منتظر من؟ باید بگم داری چوبکاری میکنی. به هر حال فکر میکنم میتونستی داخل خانه منتظرم بشی. مادر خانه است و من میخواستم تو را تنها ببینم. این دقیقاً آرزوی کوین بود. گرچه او آمده بود تا هر دوی آنها را ببیند اما به دلایل شخصی ترجیح میداد آنها را جداگانه ملاقات کند. کوین که تا به حال تعادلش را روی پنجه ها حفظ میکرد به راحتی روی پاشنه نشست. برای چی میخواستی منو ببینی؟ دختر به سیب نمک و سپس آن را گاز زد. موهای پرپشتش به جلو ریخت و بر چشمانش سایه انداخت و کوین از مشاهده برق کینه‌ای که از این سایه ساطع شد تعجب کرد. به لطف تو اوضاع تو خونه خیلی خرابه. راستی؟ متاسفم. از چه نظر؟ کوری منو دوست نداره. فکر میکنه من میترسه. میخواد ماه سپتامبر منو به مدرسه بفرسته. مسخره است که مرد بزرگ از دختر بچه‌ای مثل تو بترسه. چه چیز وادارت کرد این تو فکر کنی؟ چون از اون متنفرم. خودشم میدونه. کاش مرده بود. از کجا میدونی میخواد تو رو بفرسته مدرسه؟ در این مورد با تو صحبت کرده؟ نه، فقط با ماما حرف زده. حرفاشونو شنیدم. شانس آوردی که شنیدی، نه؟ بدین ترتیب میدونی چه چیز در انتظارت خواهد بود. برای لحظه‌ای چشمان دختر در سایه موهایش برق شیطنت‌آمیزی زد. اگه بدونی چیکار کنی شنیدن و دیدن چیزا مشکل نیست. من بارها حرفاشونو شنیدم. اوه. و با نوع حس ناآرامی که در نجوای آرامش پنهان بود با دقت به او خیره شد. حدس میزنم بارها حرفهای من و مادرت رو هم شنیدی. هر وقت دلم میخواست گاهی اوقات هم میشنیدم هم میدیدم. عادتهای بدی کسب کردی عزیزم.
تا بال کسی به تو گفته گوش ایستادن عادت زشتی است؟ گاهی مفیده، آدم به بعضی چیزا پی میبره. بله، فکر میکنم همینطوره. مثلا در مورد من و مادرت به چه چیزی پی بردی؟ به قدر کافی پی بردم. مثلا اینکه شما عاشق همدیگه اید و همیشه وقتی کوری نیست همدیگه رو میبوسید. مهم نیست. این روزا بوسیدن یکی از شکل‌های معمول احوالپرسی به خصوص در مورد دوستان نزدیکه. نه اونطوری که تو و مامان این کارو میکنین. تو دختر زرنگ هستی نه؟ من خیلی باهوشم. کوری میخواد منو مدرسه استثنائی‌ها بفرسته. دلت میخواد بری؟ نه نمیخوام. مادرت در این مورد چی میگه؟ اون میگه باید تا سال دیگه صبر کنم. اونو کوری در این مورد بحث کردن. مادر میگه کوری فقط میخواد از شر من راحت بشه. کوری به مادرت مظنون شده؟ منظورت از این که گفتی من اوضاع خراب کردم همینه؟ واقعا دلم نمیخواست اینطور بشه. نه کوری درباره این مسائل خیلی کودنه. اون حتی اون چی که جلوی چشمش هم هسته نمیبینه. شاید اون مثل تو جاسوس خوبی نیست. در هیچ چیز به خوبی من نیست. اوضاع به خاطر کشمکشی که تو با نصیحت کردن من به وجود آوردی خراب شده. من فقط میخواستم کمکت کنم. بهتر کوری برای همیشه ول کنی و بره. نه؟ این روزا طلاق گرفتن خیلی آسون شده. خب من تمام تلاشمو کردم که وادارش کنم بره، اما نتیجهش خراب کردن رابطه اون و مادر بود. اونا همیشه به خاطر من با هم اختلاف دارن. چی کار کردی؟ شاید بتونم اوضاع بهتر کنم. از هر فرصتی برای دشمنی با اون استفاده کردم. همین. حتی تهدید کردم بکشمش. این تهدید از طرف دختر بچه مثل تو نباید جدی گرفت. فکر نمی کنم اون توجه کرده باشه. اینطور فکر میکنی؟ من تصور نمی کنم. اون کاملا دست پاچه شد. بعدن شنیدم به مادر میگفت شاید من نیاز به روانشناس داشته باشم. اما مادر نمیخواد چیزی در این مورد بشنوه. خوش به حال مادرت. تو همیشه میتونی روی حمایت اون حساب کنی. به هر حال مهم نیست کوری چقدر دست پاچه شده. شرط میبندم اگه جدیتر اونو تهدید میکردی کارا آسونتر پیش میرفت. چه کار میکردم؟ میدونی نمیخوام خودم رو توی دردسر جدی بندازم. البته که نه. فقط داشتم درباره حقه حرف میزدم. دختر زرنگی مثل تو باید بتونه نقشه‌ای بکشه. سخت نیست. اذیت کردن کوری زحمت زیادی نداره. اون ذاتاً آدمی نگرونیه. میتونم بگم بی علتم نیست. اگه دوست داشته باشی خود من هم تصادفاً چند تا حقه بلدم. گرچه فکر میکنم درست نیست با تو در دسیسه شریک شم. چرا نه؟ میتونه مثل رازی بین من و تو باقی بمونه. خب در موردش فکر میکنم، اما مطمئنم تو خودت حقه بهتری پیدا میکنی. دختر خوردن سیب را تمام کرد و آشغال آن را دور انداخت. کوشید تا عادل نمکدان را روی زانویی که دراز کرده بود حفظ کند. چشمانش از هیجان برق میزد، اما همزمان به نظر میرسید نوعی بی‌تفاوتی حیله‌گرانه ای را که بازمانده هیجان، خشم یا هر احساس دیگری است حفظ کرده باشد. تو میخوای کوری رو وادار کنم مادر رو ترک کنه نه؟ اینطوری مادر میتونه مقرری زیادی بگیره تا وقتی بعدها با اون ازدواج کردی اوضاع رو به راه باشه. تو نقشه کشیدی با مادر ازدواج کنی نه؟ نظر تو در این مورد چیه؟ ناگهان ترس گنگ وجودش را فرا گرفت. اگه تو از کوری به خاطر ازدواج با مادرت متنفری، از من هم متنفر خواهی شد نه؟ اصلاً. دختر خندید. نمکدان را از روی زانو برداشت و موها را از مقابل چشمانش کنار زد. تو مثل کوری نیستی. از روی پاشنه بلند شد و روی زمین ایستاد. من از پیشرفت کارها مطلع کن خب؟ حتما. و در حالی که برای آزار کوری نقشه میکشید با حالت لذت کودکانه خندید. و حالا بهتره بری خونی و مادر ببینی. کوری خانه نیست. پس نباید نگران باشی. کسی نمیبینه اونو میبوسی. حتی من. گوین اصطلاح را پشت خانه در اتاق آفتابگیر با درهای شیشه‌ای که به ایوانی پهن با سنگ فرش‌های رنگین باز میشد یافت. او پشت درها ایستاده بود و با آن سوی ایوان به بیرون نگاه میکرد.
با شنیدن صدای گوین برگشت و به سوی او گام برداشت. لباس تنگ چسبان و کفش راحتی سفیدی پوشیده و پوستش با حمام آفتاب گرفتنهای کنترل شده رنگ و جلای قهوه‌ای روشن گرفته بود. در دست سیگار و در دست دیگر گیلاس پایه‌باری که مشروبی داشت که زیتونی در آن دیده میشد و باعث خوشحالی گوین شد. هیچ کس حتی نتی ندید که آن دیگر را بوسیدند. استلا گفت: عزیزم، منتظرت بودم. باید بگم حس غرورم به شدت تحریک شده. تو دومین زن زیبایی هستی که در عرض نیم ساعت گذشته این حرف رو به من زده. اون یکی حسودیم میشه. لازم نیست. داشتم تو باغ با دختر فوق‌العاده‌ات حرف میزدم. نتی؟ اون دختر غیر قابل تحملیه. تو باغ چه کار میکرد؟ همونطور که گفتم منتظر من بود. داشت سیب میخورد. فکر میکنم نتی تو رو دوست داره. خیلی به ندرت اتفاق میفته اون از کسی خوشش بیاد. حتما به خاطر مهر ماریه که داری. مقاومت در مقابل تو غیر ممکن است. داشتم یه مارتینی پیش از وقت میخوردم. تو هم یکی میخوای؟ فکر کردم هیچ وقت نپرسی. تو اون کوزه روی میزه. نسبتشو دقیقا به خاطر داشتم. 4-1. خوبه. یکی هم با من میخوری؟ بعدن عزیزم، در خوردن مارتینی 4-1 نباید عجله کرد. به خصوص پیش از وقت. درسته. اگه زیاده روی نکنی برات خوبه. مثل سیب کال. شک داری از نتی بپرس. اون منبع موثق منه. وقتی گوین به سوی میز رفت و از داخل کوزه برای خود مارتینی ریخت، استلا روی نیمکت سفید چرمی نشست و پاهایش را زیر تنش جمع کرد. گوین زیتونی به مارتینیش افزود و به سوی استلا رفت. روی نیمکت به حالت نیم چرخ کنار استلا نشست تا به صورت مستقیم روبروی او باشد. استلا پرسید: نتی دقیقاً چی میخواست؟ منو متهم کرد که اوضاع خانواده کوچیکی شما رو به هم ریختن. مزخرف میگه. کوری به هیچ چیز مظنون نشده. تو فقط یه همسایه خوبی عزیزم. این موضوع ربطی به من و تو نداره. کاملا به نتی و کوری مربوطه. میدونی نتی از اون متنفره. میدونم، اما تو چطور وارد این موضوع شدی؟ من وارد نشدم. نتی این گونه تصور میکنه. ذهنیت غریبی داره که من به دلایلی به این دشمنی دامن زدم. من هم گاهی حس میکنم تو نتی رو تحریک میکنی مهار نشدنی‌تر از آنچه که هست بشود. مطمئن باش قصدی در کار نبوده. اگه من عاملی بیگناه و بخت برگشته از هر نوعش باشم، شاید بهترین راه حل آن است که بیرون از ماجرا باشم. تو اینو میخوای؟ نه، تحملشو ندارم. در واقع اصلا نباید با کوری ازدواج میکردم. البته که نباید این کار میکردی. باید صبر میکردی تا با من ازدواج کنی. عزیزم، امیدوارم برات مهم نباشه شوهر بعدی من بشی. نه، دارم براش نقشه میکشم. اما اول موضوع ساده طلاقی که البته باید با شرایط مورد نظر تو به دست بیاد. استلا روی او خم شد و وی را بوسید. گوین به آرامی روی یکی از زانوان قهوه‌ای رنگ وی که از پیراهن بیرون افتاده بود ضربه زد و حتی پس از بوسه دستش را از روی آن برنداشت. استلا گفت: فکر نمی کنم حل مشکل زیاد طول بکشه. نتی به اون رسیدگی میکنه. واقعا احساس نتی نسبت به کوری اینقدر قویه، حتی قوی تر. اون به شدت از کوری نفرت داری و کوری به سهم خود از اون میترسه. از یه بچه میترسه؟ داری اغراق میکنی. نه، نتی چند شب پیش کوری رو تهدید به مرگ کرد. تا جایی که به یاد میارم وقتی بچه بودم در مواقع مختلف مردم رو تهدید به مرگ میکردم. این نوعی ابراز وجوده. نتی بچه معمولی نیست. اگه این تهدیدها را در اوج طغیان و خشم هیستریک انجام میداد میتونست اون رو نادیده بگیری. اما اینطور نیست. او کاملا آروم و مهلکه. این واقعا ترسناکه. من نمیتونم کوری رو به خاطر اینکه تحت تاثیر قرار گرفته سرزنش کنم. کوری میخواد اونو بفرسته مدرسه. تو اجازه میدی؟ نه، من و کوری در این باره جر و بحث زیادی داشتیم. من هنوزم میگم مسخره است که مرد بزرگی مثل کوری از دختری کوچیک بترسه. به هر حال رابطه میان اونا غیر قابل تحمل شده. عزیزم، کمی صبر داشته باش. نتی مشکل ما رو در فرصت مناسب حل میکنه. فکر میکنی اون به زور باعث جدایی ما بشه؟
بله، و به دنبالش طلاق خواهد بود. هیچ کس نمیتونه مادری رو به خاطر تایید نکردن بچه‌اش سرزنش کنه. الان کوری کجاست؟ رفته به دهکده، هر لحظه ممکنه پیداش بشه. چقدر بد. امیدوار بودم وقت آزادی بیشتری داشته باشیم. به هر حال فکر میکنم هر چیز در وقت و مکان خودش باید انجام بشه. حالا با یک گیلاس مارتینی موافقی؟ استلا گیلاسش را به طرف او دراز کرد و گوین آن را همراه گیلاس خود به سوی میز برد. همانطور که کمی روی میز خم شده بود و مارتینی میریخت، متفکرانه میاندیشید. انگار موضوعی را که تا به حال نادیده گرفته شده بود بررسی میکرد. ضربه‌ای به در اتاق استلا خورد و او بی آنکه از انعکاس تصویرش در آینه میز توالت دور شود به ضربه پاسخ مثبت داد. در آینه دید که در باز و کوری وارد شد. در را بست و در حالی که هر دو دستش از پشت به دستگیره چسبیده بود به آن تکیه داد. کوری مرد کوچک اندامی بود با موهای صاف بور که بسیار ماهرانه را از قسمت کم‌موتر به سمت دیگر شانه میکرد. اصطلاح در مدت 1 سالی که با او زندگی میکرد وی را مردی سخی و مهربان یافته بود که در عین حال شخصیتی متزلزل داشت و همواره در نوعی اضطرابی بی اساس و بی ثباتی به سر میبرد. اینک در چشمانش که از آن سوی اتاق در آینه نگاه میکرد تا مانع دید اصطلاح شود نشانه های ترس موج میزد. زن که هنوز روبرو نکرده بود گفت: بیا تو عزیزم، میخواستم چرت بزنم. داره خیلی دیر میشه. نه خیلی. سپس همان گونه که چشمان اصطلاح حرکات او را تعقیب میکرد به سوی تخت رفت تا روی آن بنشیند. حدود 5. پس خوبه، امشب شام زود حاضر میشه. اما برای کوکتل وقت زیادی داریم. و برس کشیدن موهایش را که به ورود کوری وقفی در آن ایجاد شده بود از سر گرفت و بلافاصله شمارش را از همان جایی که قطع شده بود آغاز کرد و شماره را چنان ادا می‌کرد که انگار آیین مسخری را به جا می‌آورد. گویی چند برس کمتر یا بیشتر تفاوتی می‌کند، اما تفاوت در شمارش برس زدن‌ها موجب انحراف از بحث شد. شوهر ناگهان پرسید: کالیبر 22 منو تو برداشتی؟ چی؟ تفنگ کالیبر 22 منو روی تاقچه کتابخونه بود. معلومه من برنداشتم. میدونی که من هیچ وقت به اسلحه‌های تو دست نمیزنم. سر جاش نیست. مطمئن اونو بیرون نبردی و جایی نذاشتی؟ کوری اعتراف کن که کمی فراموشکاری. 7 هاست که به اون دست نزدم. فکر کردم شاید اونو به گوین یا کسی دیگه قرض داده باشی. این کار رو نکردم. من تفنگ تو رو به گوین یا کسی دیگه قرض نمیدم. کسی اونو برداشته. نمیدونم کیه. مزخرف نگو. و برس را روی میز توالت گذاشت. نیم چرخی زد و پشت به آینه کرد تا به طور مستقیم به اون نگاه کند. منطقی باش. کوری، چه کسی تفنگ تو رو برداشته؟ 1 نفر. ناگهان صدایش حالت ترسناک و تندی به خود گرفت. نتی کجاست؟ فکر میکنم تو اتاقشه. چرا میپرسی؟ مطمئنا در مورد غیب شدن تفنگت به نتی مشکوک نشدی. پرسیدن هیچ ضرر نداره. برعکس ممکنه خیلی هم مضر باشه. درگیری دائم میان تو و نتی داره غیر قابل تحمل میشه. منو سرزنش میکنی؟ من هر کاری که ممکنه انجام دادم تا خودمو به اون بقبولانم. اون از ازدواج ما راضی نبود. تو باید نسبت به اون صبور باشی. این روزا صبرم لبریز شده. نتی باید به مدرسه بره. مدرسه به اون شانس سازگاری با محیط میده. در این مورد بحث کردیم. این کار فقط فرار از مسئله است. به علاوه نتی کوچیکتر از اونه که خونه رو ترک کنه. نتی کوچیک نیست. اون در واقع 20 سنه. از این حرف خوشم نمیاد. منظورت چیه؟ منظورمو میفهمی. اون عمدن میکوشه زندگی ما رو خراب کنه. برای رسیدن به این هدف هر کاری میکنه. شاید هم به هدفش رسیده باشه. بس کن کوری، نمیخوام این حرفا گوش بدم. از مردی بالغ بعیده که چنین نفرتی از یه بچه داشته باشه. من از اون متنفر نیستم. اون از من متنفره. رو راست بگم من از اون میترسم. اینقدر ترسو نباش. هر چی بخوای بگو. اما در اون دختر چیزی غیر طبیعی وجود داره. اونقدر محکمی که هیچ چیز در اون نفوذ نمیکنه.
او به طور خارق‌العاده باهوشه، نمیشه از اون انتظار داشت علاقه بچه‌های معمولی رو داشته باشه. چیزی بیشتر از این حرف هست. برخاست و دستانش را در جیب کتش فرو برد. اگه ایرادی نداشته باشه میخوام با اون صحبت کنم. درباره تفنگ گم شده؟ بله. پس ایراد داره. با این حال من اصرار میکنم اگه او رو به جا نیاری من میرم دنبالش. بسیار خوب. هر کاری میخوای بکن. میرم میارمش. استلا اتاق را ترک کرد و به سوی انتهای راه رو، جایی که اتاق نتی قرار داشت، رفت. پس از امتحان کردن دستگیره دریافت که در قفل است. ضربه‌ای به در زد. پس از آن چنان سکوت حاکم شد که وی اندیشید نتی خواب است یا جایی رفتی و در را قفل کرده و کلید را با خود برده است. میخواست برگردد که ناگهان صدای دختر از آن سوی در به گوش رسید. کیه؟ مادر. میخوام با من به اتاقم بیای. موضوعیه که باید فوراً حل بشه. کلید چرخید و در باز شد. نتی مانند دیروز بلوز سفید و شلوار جین به تن داشت. پشت سرش کتابی در اشعه باریک نور خورشید روی زمین باز بود. نتی گفت دراز کشیده بودم و کتاب میخوندم. چه موضوعی که باید حل بشه؟ اتفاق تازه افتاده که به من مربوط میشه؟ میفهمی، جای نگرانی نیست. بیا عزیزم. با هم به اتاق استلا بازگشتند. کوری که همچنان دستهایش در جیبهایش قرار داشت کنار تخت منتظر ایستاده بود. استلا احساس میکرد دستهای کوری در جیبش پرت شدند و او برای لحظه‌ای با نوعی حس ترحم از عمق بیچارگی وی آگاه شد. نتی با چشمانی که برق میزد به کوری خیره شد. استلا به او گفت کوری میخواد از تو چیزی بپرسه. لطفاً حقیقت رو به اون بگو. نتی زیر بار این دستور نرفت و کوری که منتظر چنین واکنشی بود با نوعی شتاب واژه‌ها را پشت سر هم طوری بیرون ریخت که انگار گوینده آنها نفس ادا کردنشان را ندارد. تفنگ 22 من نیست. تو اونو برداشتی؟ نتی از لحن صدای او به میزان اهمیت موضوع پی برد و با لحنی سرشار از استهزا پاسخ داد بله من اونو برداشتم. صراحتش آن دو را شوکه کرد. استلا که فکر میکرد او قضیه را انکار کند و کوری که انتظار سوال جواب بیشتری را داشت با قیافه‌های وارفته و تقریبا مضحک به او خیره شدند. استلا پرسید آخه برای چی؟ میدونی که اجازه نداری بدون نظارت شخصی والد از اون استفاده کنی. نتی پاسخ داد مطمئن نیستم. شاید میخواستم کوری رو بکشم. استلا روی صندلی مقابل میز توالت نشست. کوری حرکتی نکرد. تو نباید چنین حرف وحشتناکی بزنی. لحن صحبت استلا چنین مینمود که وی به کاربرد معصومانه حرف زشتی که بدون درک به زبان آمده است اعتراض میکند. حالا تفنگ کجاست؟ تو اتاقم. گذاشتمش تو گنجه. برو بیارش اینجا. نتی بیان که چیزی بگوید خارج شد. وقتی که او رفت استلا خیره به کف اتاق نگریست و کوری بیان که دستها را از جیب درآورد کنار تخت بی حرکت بر جای ماند. چیزی برای گفتن وجود نداشت. پس در سکوت منتظر بازگشت نتی شدند. او پس از 2 یا 3 دقیقه در حالی که تفنگ را زیر بغل زدی و نشانه رفته بود بازگشت. استلا به او مینگریست که به سوی کوری گام برمی داشت. ناگهان دریافت نتی اسلحه را مستقیم به سوی سینه کوری هدف گرفته است. به همین دلیل نیمخیز شد و بازویش را به نشانی اخطار یا التماس از هم باز کرد. نتی گفت شاید الان کوری رو بکشم. به دنبال این حرف حوادث یکی پس از دیگری در توالی سنجیده و عجیبی اتفاق افتادند. انگار هر حرکت یا صدایی به دقت تعیین و اندازه‌گیری شده بود. به نظر می رسید صدای شلیک تفنگ چیزی بیش از صدای مکش کنده شدن چوب پنبه‌ای باشد. استلا دوباره با بازوهای از هم گشوده روی صندلی افتاد. کوری که با دستهای در جیب جان می کند درست پیش از آن که بیفتد با تعجب به حفره کوچیکی که بالای قلبش ایجاد شده بود نگاه کرد. نتی مثل بچه‌ای که در لحظه نیاز همیشه به مادر پناه میبرد رو به استلا کرد و گفت اما اون تیر مشقی بود. گوین گفت مشقیه. مارتین آندرهیل کاراگاهی که در خدمت کلانتر بود پس از پایین آمدن از پله‌ها از حال گذشت و وارد کتابخانه شد. اتاق داشت تاریک میشد. مدتی طول کشید تا چشمانش به تاریکی عادت کند.
و استلا را که روی صندلی پشت بلندی دور از پنجره نشسته بود تشخیص دهد. استلا برای خوشامدگویی به وی از جا بلند نشد. اصلا حرکتی نکرد. کاراگاه از اتاق را طی کرد و روی صندلی دیگری مقابل زن نشست. رفتارش با نوعی احترام توأم بود که استلا تصور میکرد به خاطر موقعیت اجتماعیش در بخش است، اما در واقع میشد آن را در برخورد این مرد با افراد گوناگون در موقعیت‌های اجتماعی مختلف مشاهده کرد. پرسید: حالتان چطور است خانم استینگر؟ خوبم، متشکرم. متاسفانه چند نکته هست که باید روشن بشه. حالشو دارید؟ آماده ام هر چرا که لازم است بدانید به شما بگویم. بسیار خوب. بهتره دوباره از اول بگید چه اتفاق افتاد. همانطور که گفتم تفنگ کوری گم شده بود. همون کالیبر 22 که طبقه بالا دیدید. اون را از روی تاقچه‌ای که آنجاست برداشته بودند و کوری از این بابت خیلی ناراحت بود. او به نتی مظنون بود و به مرور ثابت شد که حق داشت، زیرا نتی اعتراف کرد. او رو فرستادم تا اسلحه رو بیاره. پس از 1-2 دقیقه در حالی که اسلحه را زیر بازویش گرفته بود برگشت. دیدم اسلحه را مستقیم به سوی کوری نشانه گرفته است. نتی چیزی در مورد کشتن کوری گفت که صرفاً نوعی اظهار کینه کودکانه بود. اما در همان لحظه تفنگ شلیک شد و کوری افتاد. همش همین بود. علی‌رغم آنچه درباره کشتن کوری گفت، معتقدید که تمام ماجرا تصادفی بوده است. البته به شما گفتم که اون تهدید فقط نوعی کینه توزی کودکانه بود. دلیل این کینه چه بود؟ چیزی به خصوصی نبود. منظورم اینه که مسئله خاصی وجود نداشت. نتی از ازدواج من و کوری راضی نبود. از اون مثل غریبه‌ای نفرت داشت. متوجهم، اما تفنگ پر بود. خانم استینگر، این موضوع نگران کننده است. فکر میکنید وقتی نتی اون از قفسه برداشت پر بود؟ شک دارم. کوری هیچ وقت سلاح پر نگه نمی داشت. پس در این صورت باید خود نتی اونو پر کرده باشه. فشنگا دم دست بودن. گلوله های سلاح ها یک جا بودن، اما نمیدونم کوری اونا رو کجا نگه می داشت. فکر میکنید نتی میتونست اونا رو پیدا کنه؟ بله ممکنه، اما مطمئنم این کار رو نکرده. اوه، چه چیز شما به این فکر انداخته؟ استلا دوباره ساکت شد و گذشته را به خاطر آورد. واژگان نتی را که در پژواک صدای گلوله و ضربه روحی وحشتی گم شده بودند میشنید. درست بعد از این که به کوری شلیک کرد چیزی گفت. چی؟ گوین گفت گلوله مشقی است. کارگاه از میان سایه‌ها به او خیره شد و کوشید حالتش را از صورتش بخواند. چیزی برای خواندن وجود نداشت. شروع کرد تحلیل کند که وی در پس آرامش ظاهری چه چیزهایی را کنترل کردی و پوشانیده است. پرسید: گوین کیه؟ گوین براندر یکی از همسایه‌هاست. حدود 9 مایلی بالای جاده زندگی می‌کند. منظور نتی چی بود؟ نمیدونم. دائم بگم فکر میکنم اما چیزی نمیفهمم. از نتی پرسیده اید؟ نه. نتی تجربه وحشتناکی داشته. اون تو اتاقش داره استراحت میکنه. نمیدونم میتونه به سوالای شما جواب بده یا خیر. بهتر امتحان کنیم. تا اونجا که بتونم ملاحظه‌شو میکنم. ممکنه برید بیاریدش؟ اگه اصرار دارید. متاسفانه باید اصرار کنم. کارگاه که اینک تنها شده بود به صدای در حال محو شدن قدم‌های استلا که از میان حال میگذشت از پلا بالا میرفت گوش فرا داد. در سایه‌های پشت سرش ساعت قدیمی پایدار قرار داشت و او به اندازه‌گیری‌های مکانیکی زمان گوش سپرد. زمان به تدریج میگذشت و خیلی زود دوباره صدای پا را در حال شنید. نتی و به دنبالش استلا وارد شدند. نتی تعظیم کوچک غریبی به آندرهیل که برخاسته بود کرد. وی دوباره روی صندلی پشت بلندی که استلا به حال خود گذاشته بود نشست. دختر کاملا خونسرد مینمود. آرام واژه‌ای بود که به ذهن آندرهیل آمد. او تجربه وحشتناکی را پشت سر گذاشته، اما به گمان آندرهیل خیلی زود حالت عادی خود را باز یافته بود. استلا گفت: نتی، ایشون آقای آندرهیل هستند و میخواهند چند سوال از تو بپرسند. باید سعی کنی که به اونا جواب بدی. نتی سرش را به علامت تصدیق تکان داد و با آرامش بسیار به آندرهیل که دست به زانو داشت و به جلو خم شده بود خیره نگریست. آندرهیل پرسید: نتی، چرا تفنگ ناپدریت رو برداشتی؟ میخواستم بهش کلک بزنم. اوه، چه کلکی؟ اعتراف دختر به کینه توزی به دلایلی رنگ از معصومیت داشت.
انگار داشت به صابون زدن پنجره‌ها در شب هالوین اعتراف میکرد. لحظه‌ای طول کشید تا گاه که در دل خونسردی دختر را ستایش میکرد آرامشش را به دست آورد. چرا میخواستی این کار رو بکنی؟ چون از اون متنفر بودم. میخواستم بری و دیگه بر نگرده. وقتی که تفنگ رو برداشتی پر بود؟ نه. فشنگ از کجا آوردی؟ گوین بهم داد. گفت مشقیه. تو فرق بین گلوله مشق و جنگی رو میدونی؟ البته گلوله جنگی میکشه اما مشقی نمیکشه. منظورم از نظر ظاهریه. میتونی با نگاه کردن تفاوتاشون رو بگی؟ اگه در موردش واقعا فکر میکردم شاید میتونستم تفاوتشو بگم. اما فکر نکردم. اصلا با نگاهم نکردم. گلوله رو که گوین بهم داد تو جیبم گذاشتم و بعدم فوراً تو تفنگ. آندرهیل فشاری به زانوانش داد و کمی بیشتر خم شد. فاصله واژگانش مانند فاصله تیک تاک ساعت دقیق بود. گوش کن نتی. میخوام با دقت پاسخ سوالم را بدی. فکر میکنی گوین براندر عمدن به تو گلوله جنگی داد به این امید که ناپدریت را بکشی؟ باید اینطور باشه نه؟ در غیر صورت چگونه میتوان اونچه که اتفاق افتاده توضیح داد؟ اوه. آندرهیل برخاست با مشت به کف دستش کوبید و دوباره بارامی نشست. اما چرا میخواست کوریسینگر بمیره؟ نتی خود را بیشتر به درون سایه کشید. ناگهان صدای سرد و ضعیف شد. نمیخوام بگم. چرا؟ چون من نباید جواب این سوال بدم. استلا که پشت صندلی ایستاده بود نفسش را با آهی عمیق بیرون داد. آندرهیل به او نگریست. رخسارش رنگی نداشت و به خشکی چوب میماند. هیچ چیز در آن حرکت نداشت جز لبها. منظورش این است که من باید جواب بدم و فکر میکنم همینطور است. گوین براندر عاشق من است و من خدا کمکم کند عاشق او بودم. بودید خانم اسینگر؟ هیچ کس نمیتونه عاشق مردی باشه که برای اقدام به قتل از بچه‌ای استفاده میکنه. دست کم میتوان گفت دشواره. صدای آندرهیل خشک و بیروح اما قلبش مملو از خشمی مهار شده بود. فکر میکنم اگه اجازه بدید بهتر فوراً برم و آقای براندر رو ببینم. گوین براندر در را گشود. آندرهیل از همان بیرون در خود را معرفی کرد و میزبان با حرکت ابروان تعجبش را نشان داد. سپس قدمی به عقب برداشت و با اشاره آندرهیل را به داخل دعوت کرد. آن دو در حالی که آندرهیل جلوتر راه میرفت از حال به اتاق نشیمن رفتند. براندر گفت من تازه شام خوردم. میتونم شما رو به یه مشروب دعوت کنم. خودم میخواستم یکی بخورم. آندرهیل که روی صندلی نشسته بود و کلاهش را در دست داشت پاسخ داد خیر متشکرم، در حال انجام وظیفه‌ام. براندر خوردن مشروب را به تعویق انداخت و روی صندلی دیگری نشست. اوه خب فکر میکنم آدمایی مثل شما باید تمام مدت کار کنند. به طور دقیق ماهیت کار شما چیه؟ در مورد قتلی تحقیق میکنم. قتل یکی از همسایگانتون، کوریسینگر. وی عمدن به براندر مینگریست و باید به خاطر ایفای نقشش از او تقدیر میکرد. البته اگر نقشی بازی میکرد. صورتش فقط همان مقدار تعجب را که همسایی میتواند از شنیدن این خبر نشان دهد لو میداد. کوری مردی و این خبر بدیه. از اونجا که موضوع به شما مربوط میشه فکر میکنم یه جای کار میلنگه. همینطوره. نادختریش منشلی کردی و وی رو کشته. نه بابا. با ایفای نقش بیشتر از او بیشتر تقدیر خواهد شد. پس نتی واقعا این کارو کرد. بالاخره این کارو کرد. چرا این حرفو میزنید؟ خب شما با این خانواده آشنا نیستید و احتمالاً چیز زیادی نمیدونید. اما کینه عمیقی بین کوری و نتی وجود داشت. منظورم از طرف نتیه. اون زندگی رو به کوری سخت و تازگی اونو به مرگ تهدید کرده بود. اما متاسفانه من این موضوع رو نوعی گزافه‌گویی کودکانه تلقی کردم. انگار اشتباه از من بود. بهتره بگیم اشتباه کوری بود. کاملا درسته. من تعجب میکنم چرا اومدید منو ببینید. چرا؟ چون اون دختر میگه شما گلوله بو دادید تا ناپدریش را بکشد. همچنین به اون گفتید گلوله مشقیه. براندر چند لحظه گیج به آندرهیل خیره شد. انگار او به طور غیر مترقبی به زبانی بیگانه صحبت کرده بود. درک گفته‌های کاراگاه انفجار خنده‌ای باور نکردنی را از سوی براندر در پی داشت. مطمئنا جدی نمیگید.
این اتهام جدی آقا. من اینجا نیومدم تا شما رو سرگرم کنم. باید متوجه باشید که نتی به فکر خیال احتیاط داره. میخوام بگم اون دروغگوی اصلاح ناپذیره، اما باید گذشت داشت. شما اتهام رو رد میکنید؟ قطعاً. چرا باید مرتکب چنین حماقت مسخره‌ای بشم؟ همیشه میدونستم نتی شیطان کوچولوی زرنگیه، اما احتمالاً عمق بدجنسیش رو دست کم گرفتم. فکر میکنم بهتر مشروبی بخورم. به سوی کابینت مشروبات رفت و در گیلاسش ویسکی ریخت و بیان که رویش را برگرداند آن را سر کشید. ببخشید. اعتراف میکنم کمی مضطربم. با این حال اتهام پاک نمیشود. چرا باید بخوام کوری سینگر را تهدید کنم و او را مستقیم یا با هر وسیله دیگه بکشم؟ چون شوهر استلا سینگر بود. براندر دوباره به سوی کابینت مشروب چرخید. این بار به ویسکیش آب اضافه کرد و با گیلاس روی صندلیاش نشست. آندرهیل که وی را مینگریست اندیشید که او کمی اطمینانش را از دست داده است، اما این مسئله چیزی را ثابت نمی‌کرد. بیگناهی که به دروغ متهم شده بیش از گناهکاری که حقیقتا متهم است اضطراب دارد. براندر گفت خب که اینطور. انکار نمی کنم که عاشق استلا هستم. به خودش هم گفتم و حدس میزنم اون به شما گفته. فکر میکنم نتی هم از این راز خبر داره. اون جاسوسی تمام عیار و دروغگوست. من یکی دو بار بی ملاحظه بودم. آیا قصد دارید انگیزه را تایید کنید؟ نه اصلا انگیزه‌ای در کار نبود. راستش بخواید ازدواج کوری و استلا عاقبت خوشی نداشت. میشد کوری رو بدون تهدید به قتل در مدت زمان کوتاهی حذف کرد. کاملا مطمئنم. آیا نتی سینگر به اسلحه گرم آشنایی داره؟ فکر میکنم زیر نظر مربی تمرین رو شلیک کرده باشه. چشمان براندر که پر معنا مینمودند گشاد و دوباره تنگ شدند. مطمئن انقدر میداند که بین گلوله مشقی و جنگی فرق بگذارد. نکته‌ام اینجاست، او ادعا میکند به گلوله نگاه نکرده. او فقط آن را داخل جیب و از آنجا درون تفنگ گذاشته است. این مسئله امکان داره. حتی ممکنه بدون که گلوله نشون بده متوجه تفاوت آنها شده باشه. شما واقعا چنین حرف پوچی رو باور میکنید؟ در هر صورت بی ربط است. من به اون گلوله‌ای ندادم، چه مشقی چه جنگی. داستانش دروغ و مسلماً کاملا ابتکاری است. به نظر میاد من به عنوان قربانی فیزیکی لازم را دارم. موضوع شما همینه؟ حرفتان ضد صحبت‌های اوست. چه موضوع دیگه وجود داره؟ انتظار دارید به نابودی خودم کمک کنم؟ خیر. آندرهیل ناگهان بلند شد و با کلاه به رانش ضربه زد. البته به حرف هر دو طرف گوش داده خواهد شد. بعداً خواهیم دید کدام داستان درست است. همانطور که میچرخید به سوی در گام برداشت، آنجا ایستاد و برگشت. آقای براندر، بگذارید به شما اخطار کنم که زیاد مطمئن نباشید. فکر میکنم داستان نتی متقاعد کننده تر است. اما به نظر میرسید براندر اطمینانش را به طور کامل به دست آورده است. بیان که پاسخی دهد گیلاسش را بلند کرد و لبخند زد. در قفل نبود. استلا در حالی که آن را باز میکرد به داخل خزید. در تاریکی ایستاد و گوش فرا داد. صدایی شنیده نمیشد، اما به نظر می رسید انگار خود اتاق نفسش را حبس کرده و با ضرب آهنگ قولاسا می تپد. نور ماه از میان پنجره شرقی به شکل اریب اتاق می تابید و یک بر روی کف اتاق برش می خورد. آن سوی این راه نورانی در میان سایه ها نتی نیز دراز کشیده بود و گوش می داد. استلا می دانست که نتی منتظر است او صحبت را آغاز کند. استلا گفت نتی؟ بله مادر. باید با تو حرف بزنم. خوابت میاد؟ نه مادر، بیا و کنار من بشین. منتظرت بودم. استلا ارزان راه نورانی را طی کرد و به سوی تخت گام برداشت و در حالی که دستهایش روی دامن قلاب شده بود روی آن نشست. اما دست سومی کوچک و گرم چون خاک آفتاب خورده میان آن دو خزید و همانجا بی حرکت قرار گرفت. نتی، گلوله را از کجا آورد؟ قبلا گفتم مادر. گوین بهم داد. مطمئنی؟ باید کاملا مطمئن باشی. نتی، اگه پلیس حرفتو باور کنه گوین رو به اتهام قتل دستگیر میکنن. در غیر صورت منو دستگیر میکنن. من از تو دور میکنن. نمیدونم، سعی میکنم از تو حمایت کنم. نگران نباش مادر. اونا حرفمو باور میکنن چون حقیقت داره. گوین گلوله رو به من داد. اون گفت مشقی اما نبود. اون گفت میخواد کمکم کنه که دا کوری رو بترسونم، اما در واقع اون میخواست کوری رو بکشم. اگه گوین بره دلت براش تنگ میشه. مهم نیست، اون الان دم رفته. استلا نگاهش را به قاب شیشه‌ای که نور مهتاب آن میتابید دوخت. آن دست گرم میان دستان سردش تکان خورد. او ساکت بود. از آنجایی که با دنیای صمیمی و هولناک دو نفر سازش پیدا کرده بود دیگر حرفی برای گفتن نداشت.